خب دوستان سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. تا این لحظه روز خوبی رو داشته باشید و در آینده روزتونم با برد داماشت در بازی امروز خوب پیش بره. فقط این بر فکر می‌کنم تصویر رو نداریم، الان اونجا تصویر گویا سیاه شده که تصویرشون وصل بذارید بمونه که آره. خب دوستان صدا داریم، ما اصلا صدا داریم، صدا وصله یوتیوب داریم. اگر صدا وصله من ترکیب رو یه دور بیارم تا خب مثل اینکه صدا هست. آره صدا مثل اینکه هست. حالا من یوتیوب هم برم کامنت ها رو باز کنم. البته یه سلام علیکی هم با بچهای یوتیوب داشته باشیم. البته امروز که فقط داریم توی یوتیوب لایو رو میریم چون یک بی برنامگی صورت گرفته از سوی باشگاه داماش که حالا در این مورد هم ما صحبت میکنیم. ممنونم رضا نیکی جان، لطف داری. امیدوارم که به هر حال این قضیه به فال نیک گرفته بشه و بتونیم بازی امروز رو ببریم. خب کامنت های یوتیوب هم داریم. دوستان اگر اطلاع رسانی بفرمایید توی تلگرام و بقیه شبکه‌های اجتماعیمون که ما صحبت در مورد این بازی رو شروع کنیم. دیگه چیزی هم به پخش بازی نمونده. اونجا بی زحمت هر از گاهی یک رفرشی بکنید که اگر بازی شروع شد دیگه ما بتونیم پخش رو انجام بدیم. من فقط ترکیب رو یک طور تند و سریع براتون بخونم. البته روی تصویر هم دارید میبینید. مسعود پورمحمد، امیر حسین یوسفی، علی مصطفایی، سید محمد خرم‌الحسینی، آزاد جعفرزاده، محمد رستمی، رضا زاهد تبار، سعید طالبی، مجتبی بیژن، پژمان نژاد و حسین خیری. همونجوری که توی تصویر هم میبینید. صدا رو بی زحمت این ترکیبی که آره الان روی تصویر اومد. من ترکیبم براتون خوندم دیگه. مسعود پورمحمد، امیر حسین یوسفی، علی مصطفایی، سید محمد خرم‌الحسینی، آزاد جعفرزاده، محمد رستمی، رضا زاهد تبار، سعید طالبی، مجتبی بیژن، پژمان نژاد، حسین خیری. اینم حالا تصویری از ترکیب بود که توی شبکه‌های اجتماعی هم منتشر کرده بودیم. یه جا داره که تشکر کنیم از اسپانسر برنامه امروز، اپلیکیشن کمو که توسط شرکت انگلیسی اگر اسمشون رو اشتباه نگفته باشم رین کیوبیت تولید میشه. تلفظ اسمشون یه خورده سخته. رین کیوبیت اسپانسر این برنامه است. لطف کردم و نسخه بدون محدودیت نرم افزار کمو رو در اختیار ما قرار دادن که ما بتونیم لایوامون رو با چندین دوربین و با کیفیت بالاتری انجام بدیم. شما اگر بخواید میتونید نسخه رایگان اپلیکیشن کمو رو نصب کنید. نسخه رایگانش هم امکانات خوبی داره و خیلی راحت میتونید دوربین هاتون رو هر تعداد که باشه به کامپیوترتون متصل کنید و خیلی راحت استریم هاتون رو انجام بدید. لطف کردم و به خاطر تحریم های ایران و شرایط موجود نسخه رایگان برنامهشون در اختیار ما قرار دادم. بازی هم مثل اینکه شروع شده. من یک نگاهی بندازم. بله تصاویر بازی رو دارید مشاهده میکنید و به محض اینکه صدا هم بیاد ما حتما صدا رو برای شما پخش خواهیم کرد. فعلا آره دیگه دیدیم که موسیقی و اینا داره پخش میشه. به محض اینکه صدام بس بشه ما حتما صدا رو براتون پخش میکنیم. جای دیگه جا داره که بازم تشکر کنم از شما که تشریف آوردید و
بازی رو دارید از صفحه یوتیوب وارش اسپورت مشاهده میکنید. امیدواریم که در کنار هم به هر حال بتونیم شاهد یک بازی خوب از تیم خوبمون داماش گیلان باشیم. به محض اینکه صدای استادیوم وصل بشه حتما من براتون پخش خواهم کرد. به محض اینکه صدای استادیوم وصل بشه من صدا رو حتما براتون پخش خواهم کرد. فعلا دارن موسیقی رو پخش میکنن. 1 دقیقه سکوت هم گویا به احترام کشته شدگان کمپ ترک احتیاط لنگرود داره در زمین انجام میشه. ما هم سکوت میکنیم. بله، شاید 1 دقیقه سکوت به خاطر کشته شدگان حادثه لنگرود بودیم. تیم داماش با پیرنهای آبی از چپ به راست و تیم آریا از راست به چپ بازی خواهد کرد. به محض اینکه صدای گزارشگر بازی برقرار بشه من حتما صحبت خودم رو قطع میکنم که شما بتونید صدای استادیوم و صدای گزارشگر بازی رو بشنوید. بله، تصاویر خوبی هم که از استادیوم عزادی رشت داریم مشاهده میکنیم. یه بدقولی هم توسط باشگاه داماش انجام شد. گفته بودن که بازی قرار توسط شبکه باران پخش بشه، به خاطر همین ما هم نرفتیم استادیوم که بازی رو براتون پخش اختصاصی بکنیم. به هر حال امیدواریم که در هفته‌های آینده این بی‌برنامگی‌ها و بدقولی‌ها حداقل به حداقلین حالت ممکنه خودش برسه. علی نظر محمدی سرمربی داماش رو مشاهده می‌کنیم در کنار زمین. شاید خودش هم میدونه که اگر توی این بازی نتونه نتیجه کسب کنه شاید برکنار بشه. خب من صدای استادیوم رو براتون بس میکنم که شاهد بازی باشیم. و آریوی اسلام شهر دیداری که از هفته 11 رقابت لیگ دسته اول فوتبال باشگاه کشور تقدیم نگاه شما بینندگان عزیز میشه از ورزشگاه شهید حسن عزودی شهر رشت. دیداری که برای داماشی ها از حساسیت بالایی برخوردار هست. تیم داماش نتونسته امتیازات لازم رو بگیره و امروز اومده تا در این دیدار بتونه موفق باشه و امتیازات لازم رو از بازی امروز به دست بیاره. ترکیب دو تیم رو من خدمت شما بینندگان عزیز عرض کنم. این تماشاگرای محبوب رشتی است که میبینید در تصاویر. برمیگردیم به بازی و بازی آغاز میشه. مجتبی بیژن، آزاد جعفرزاده، سعید طالبی، سید محمد خرم حسینی، محمد رستمی، مسعود پور محمد، حسین خیری، رضا زاهد تبار، پژمان نجات، علیرضا مصطفی و امیر حسین یوسفی 11 بازیکن تیم داماش گیلان هستند که علی نظر محمدی به زمین مسابقه فرستاده، سرمربی لاجوردی پوشان داماشی، و در مقابل هم تیم جواد زرینچه با حضور عبدالصمد احمدی، حسین میرزا حسینی پور، حبیب افراد، داوود شاهواروقی، علیرضا رحمتی، امیر حسام همراه، وحید نعمتی، ایمان شوریابی، محمد غلامرضا و نوید کومار و مهدی یوسفی بازی خواهند کرد. داوری این دیدار بر عهده سید علی اصغر مؤمنی است. کمک اولیشون امین اسکندری است. ببینید از این توپ چگونه استفاده میکنه که توپ رو میگیرن بازیکن تیم آریو. کمک دوم این دیدار میلاد لطفی است. داور چهارم شهاب محمدی و ناظر داوری هم حسین طالقانی است.
در بازی امروز آقای رضا تیموری هم به عنوان ناظر حضور دارن. حالا خطایی میشه در وسط زمین و بازیکن تیم آریو هستن که روی زمین افتادن. تماشاگر خونگرم تیم داماش در ورزشگاه حضور دارن و دارن تیم محبوب خودشون را تشویق میکنن. این بازی عرض کردم خدمت شما از هفته 11 رقابت لیگ برتر فوتبال کشور داره تقدیم نگاه شما بینندگان عزیز میشه. صفر صفر دو تیم فعلا مساوی هستن. در همین اول راه هستیم. یه بازیکن از تیم آریو که میتونه بازی ادامه بده و برمیگرده بازی. یک بار دیگه توپ در اختیار بازیکن تیم داماش هست که با ضربه سر توپ رو بیرون میفرستن بازیکن تیم آریوی اسلام شهر. این علی نظر محمدی است که میبینید در تصاویر، سرمربی تیم داماش گیلان. در توپ رو انجام میدن بازیکن تیم داماش. یه لحظه یه بازیکن روی زمین افتاد اما خطایی هم نبود. قرار بود این بازی هم به صورت زنده برای شما بینندگان عزیز است تلویزیون هم پخش بشه، اما خورده دیر هماهنگ شد وگرنه میتونستن زودتر اقدام کنن این بازی رو از تلویزیون هم ببینن. بینندگان عزیزی که قرار بود این بازی رو ببینن زحمات زیادی رو کشیدن مسئولین باشگاه داماش تا بتونن این امر رو محقق کنن، اما به هر حال نشد. اشاره از بازی‌های بعد از گیرنده‌های تلویزیون هم میتونید این بازی‌ها رو ببینید. فعلا ما تلویزیون اینترنتی آنتن در خدمت شما بینندگان عزیز هستیم. نکته‌ای که داماش ما بتونیم بازی‌ها رو داشته باشیم. یک بار دیگه بازیکن تیم داماش گیلان این بار از سمت چپ سانتی که انجام میشه و باز هم برمیگردن مدافعان تیم آریو. کاماکان موقعیت هست برای داماش گیلان. رضا زاهد تبار توپش برخورد میکنه به مدافعین و برمیگرده. یک بار دیگه بازیکن تیم داماش گیلان از سمت راست موقعیتی رو میخوان ایجاد کنن. یا شما 6 آزاد جعفرزاده. کماکان بازیکن تیم داماش و اعلام خطا. اعلام خطا میشه. ما باید ببینیم که از این ضربه خطا چگونه استفاده خواهند کرد بازیکنان تیم داماش گیلان و چه کسی این ضربه رو خواهد زد. پشت توپ پژمان نجات حضور داره. دقایق ابتدایی دیدار هستیم و پژمان نجات ضربی که میزنه داخل محدود جریمه. فرصت هست برای بازیکن تیم
داماش که توپ به بیرون رفت. تا این وضعیت اسکوربورد روی تصویر ما هم درست بشه خدمت شما عرض کنم که 11 دقیقه از این دیدار رو پشت سر گذاشتیم. توپ باز هم به بیرون رفته و بازیکن تیم داماش باید پرتاب رو انجام بدن. حسین خیری میاد تا این کار رو انجام بده برای داماش. توپ رو داماشی ها کلا در اختیار دارن. تیم داماش گیلان امروز باید 3 امتیاز رو در خونه بگیره. به هر حال 3 امتیازی که خیلی واجب هست برای داماشی ها. باید ببینیم که چه اتفاقی رخ خواهد داد و چگونه از این توپ از این موقعیت خودشون استفاده خواهند کرد بازیکن تیم داماش و باید که به هر حال به اون چیزی که میخوام برسن تو این دیدار تا بتونن در ادامه راه موفق باشن. بازی در میانه میدان دنبال میشه. توپ رو در اختیار دارن. توپی که حالا زده میشه و کمی عقب‌تر میره. آبکار همکار خوبمون در کنار من حضور دارن و به گزارش بازی ادامه خواهند داد. سنگربان تیم آریای اسلام شهر صاحب توپ شده. بنده هم عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت بینندگان عزیز شبکه آنتن. میانه های میدان شوریابی به سمت چپ میاره. در شماره 77 غلامرضا صاحب توپ رو از دست میدن و اعلام خطا میشه از بازیکنان آریای اسلام شهر و کارت زردی که قاضی میدان با شماره 7 شوریابی میده. خرم الحسینی از داماش احساس مصدومیت میکنه. امیدواریم که بتونه به بازی ادامه بده. بازیکن با تجربه تیم داماش. محمد رستمی هم بالا سر خرم الحسینی اومده تا ببینه وضعیت او به چه صورت هست و میتونه به بازی ادامه بده یا خیر. بلند میشه و به بازی برمیگرده. خرم الحسینی محمد رستمی از داماش آغاز کننده بازی است. بلند به سمت چپ برای پژمان نجات. توپ به اون نمیرسه و مدافع سمت راست آریای اسلام شهر در تدارک یک ضد حمله است و توپ رو به زمین تیم داماش میاره. توپ رو از دست میده. اون سمت باز هم بازیکن تیم داماش صاحب توپ با نجات به میانه های میدان میارن. یوسفی توپ رو به رستمی سپرد. باز هم توپ از دست رفت و ارسال بلند رو به اشتباه انجام میده و اون سمت علیرضا مصطفی رو راه انداخته. نجات سر توپ قشنگ رو میزنه. موقعیت خطرناکی است. ارسال رو انجام میده و
بازی رو به جریان در میاره. بلند به زمین تیم داماش، ضربه سر از حسین خیری، شوریابی، توپ رو به میانه های میدان میبرن. سعید طالبی درگیر با یار شماره 30 وحید نعمتی و اعلام خطا میشه در این صحنه به سمت تیم داماش و محمد رستمی که باید بازی رو برای داماشی ها آغاز کنه. خود رستمی کوتاه به سمت راست میاره. کاپیتان رستمی توپ رو به خیری رسونده. حسین خیری بلند به سمت راست دفاع تیم آریو، ضربه سر رو مدافعین تیم آریو اسلام شهر زدن. یه ضد حمله دیگه برای بازیکن تیم آریو که موفق‌تر مدافعین تیم داماش بودن با مجتبی بیژن. رو به عقب کار میکنه با سنگربان خودشون. خیری مجتبی بیژن کوتاه با علیرضا مصطفایی. بازیکن تیم داماش سعی دارن که با پاس‌های کوتاه خودشون آرام آرام به زمین تیم آریو اومد و در تدارک یک حمله باشن. بیژن همچنان صاحب توپ به سمت چپ میبره برای پژمان نجات. علیرضا مصطفایی سمت راست رو راه انداخته. خیری توپ رو به زاهد تبار رسوندن. خود رضا زاهد تبار میخواست یوسفی رو صاحب توپ کنه که توپو از دست رفت و باز هم اشتباه از بازیکن تیم آریو. باز هم صاحب توپ بازیکن تیم داماش هستن. مصطفایی میانهای میدان توپ رو به خرم الحسینی رسونده. خود یوسفی پشت محوطه جریمه. یوسفی و موقعیت خوبی بود که برای داماشی ها باز هم از دست رفت. جعفرزاده کوتاه با خیری. رستمی سمت راست حسین خیری رو صاحب توپ کردن. پاس در عرض رو برای بیژن ارسال میکنه. به سمت چپ میبرن برای نجات. بیژن، یوسفی، سعید طالبی اون گوشه زمین توپ رو به میانه های میدان میاره. جناح بازی رو تغییر میدن با خیری به سمت راست برای آزاد جعفرزاده. خود جعفرزاده بسته است و مجبور میشه رو به عقب کار کنه با رستمی. مصطفایی چرخش قشنگ رو میزنه و توپ رو به رستمی میرسونه. سمت چپ نجات صاحب. سعید طالبی، محمد رستمی میره که شوت رو بزن و شوت خودش رو هم میزنه. محمد رستمی که اون ضربه کافی رو نداشت و عبدالصمد احمدی به راحتی توپ رو جمع کرد. خود احمدی باید بازی رو به جریان در بیاره. ارسال بلند رو انجام میده به زمین تیم داماش. ضربه سر از مجتبی بیژن به سمت چپ میبرن. نجات، شما تماشاگر تیم داماش رو میبینید که ایستاده تیم خودشون رو تشویق میکنن و از اونا میخوان که رو به جلو حمله کنن و تیمشون رو صاحب گل کنن. اون گوشه زمین پرتابوت باید اعلام بشه. حالا فکر کنم به بازیکن تیم داماش باشه و اونجا هم یه بازیکن تیم آریو اسلام شهر احساس مصدومیت میکنه و فکر کنیم مصدومیت او هم شدیده. عکس العمل بازیکن تیم آریو اسلام شهر اینجوری نشون میده که مصدومیت بازیکنشون شدید بوده و باید ببینیم میتونه بازی ادامه بده یا خیر.
کادر پزشکی تیم آریو اسلام شهر به نزد بازیکن خودشون رفتن و دارن به وضعیت او رسیدگی میکنن. خب خدا رو شکر بلند میشه و ظاهرا میتونه به بازی ادامه بده. مدافع خوشقدم اومد تیم آریو اسلام شهر حبیب افرا. خب به بازی بریم و بازی که باید با پرتابوت بلند داماشی ها به جریان در بیاد. حسین خیری مأمور ارسال پرتابوت بلند به محوطه جریمه، ضربه سر رو مدافعین تیم آریو زدن. خرم الحسینی رو به عقب کار میکنه، ارسال رو انجام میدن به محوطه جریمه تیم آریو که احمدی آروم و خونسر توپ رو جمع کرد. عبدالصمد احمدی بلند به زمین تیم داماش، ضربه سر رو مجتبی بیژن زده. شوریابی میانه های میدان، خرم الحسینی جنای بازی رو تغییر میده برای سعید طالبی که توپ او هم از اون گوشه زمین به بیرون رفت و پرتابوت به سود بازیکن تیم آریو اعلام شده. پرتاب رو میرزا حسینی انجام داد. چند متر جلوتر باز هم پرتاب به سود بازیکن تیم آریو اسلام شهر. بلند محمد رستمی ضربه اول رو زده. سعید طالبی صاحب توپ. حالا این بار پرتاب به سود داماشی هاست. طالبی خودش پرتاب رو انجام میده برای محمد رستمی. اشتباه مدافعین تیم آریو اسلام شهر. یوسفی به سمت راست برای جعفرزاده، یک و دو قشنگ رو انجام میدن. خود یوسفی همچنان صاحب توپ. یوسفی به گوشه زمین میبره امیر حسین یوسفی جوان و اونجا پرتاب اعلام میشه به سوی بازیکن تیم آریو اسلام شهر. یه جورایی اومد یه پرتاب رو بگیره از بازیکن تیم آریو که موفق نبود و این مدافعین تیم آریو بودن که پرتاب رو گرفتن. حبیب افرا بلند برای یار شماره 11 خودشون که توپ به او نرسید و چند متر جلوتر باز هم اعلام اوت شده به سوی تیم آریو اسلام شهر. آقای نظر محمدی رو میبینید که نکات فنی رو داره گوشزد میکنه به بازیکنان خودش. بسیار پرجنب و جوش نشون داده کنار زمین آقای علی نظر محمدی. گوشه زمین اعلام خطا شده به سود تیم داماش گیلان و حسین خیری که باید بازی رو آغاز کنه. نیمکت ذخیره‌های تیم داماش رو هم مشاهده میکنید. سعید دلاور، رستمی، سپر سیمانپور و سجاد زاهد تبار، آقای شهرام حمیدی و روی نیمکت داماش مشاهده کردید. یه لحظه محمد رستمی صاحب توپ رو از دست میدن. یک و دوی قشنگ رو بازیکن تیم آریو انجام میدن. ضربه سر رو آزاد جعفرزاده زد. باز هم یار شماره 77 محمد غلامرضا صاحب توپ رو از دست میدن. حسین خیری به زیر توپ میزنه. یوسفی صاحب توپ جنای بازی رو تغییر میده. پژمان نژاد به سمت چپ میبره برای علیرضا مصطفایی. رو به عقب کار کرده با محمد رستمی. خیری میانه های میدان خرم الحسینی رو راه میندازن. زاهد تبار داخل محوطه جریمه با یوسفی و یه کورنر رو یه جورایی گرفت امیر حسین یوسفی و موقعیتی که برای داماشی ها به دست اومده. وارد
27مین دقیقه بازی میشیم، بازی که همچنان داره بدون گل دنبال میشه. پژمان نژاد پشت ضربه ارسال رو انجام میده به تیر دو و موفق‌تر عبدالصمد احمدی که قاضی میدان خطا رو بر روی او اعلام کرده. تا اینجای کار عبدالصمد احمدی بسیار مسلط نشون داده رو توپ‌های هوایی و البته داماشیام موقعیت‌های چنان خطرناکی رو دروازه تیم آریو ایجاد نکردن. این سمت زمین ارسال بلند رو انجام دادن. علیرضا مصطفایی صاحب توپ رو به عقب کار میکنه با نجات، ما هم به زیر توپ میزنه. که با اختلاف اندکی از کنار دروازه داماش به بیرون رفت. ضربه خوبی رو که محمد غلامرضا زد و تو صحنه قبل هم یه کارت زرد رو اگر اشتباه نکنیم به آزاد جعفرزاده داد. قاضی میدان امیر حسام همراه رو اون صحنه دچار مصدومیت شده و نقش زمین و کادر پزشکی تیم آریو دارن به وضعیت او رسیدگی میکنن. بازی باید از کنار دروازه تیم داماش به جریان در بیاد. تصویر یه لحظه قطع شد. دوستان در تلاشن که وصلش کنم، به زودی هم احتمالاً وصل میشه. حالا نمیدونم از فرستنده بود گیرنده بود چی هست. حالا دوستان در تلاشن که یک رفرشی بکنن که وصل بشه. حالا تا تصویر داره میاد من یک طور مجدد ترکیب رو برای شما بذارم ببینید. این ترکیب اولیه‌ای که ما با شروع کردیم. تصویر هم گویا اومد مثل این که نیامد. دوستان اگه تصویر رو بذارن که خیلی ممنون میشیم. قطع شد، کل از آنتن رفت گویا خب اومد، تصویر اومد بالاخره. کیفیت بالاتری ندارن. خیلی خوب، مرسی. گویا فکر کنم بیننده‌های زیادی دارن، آره به مشکل خورد. اون حالا با هم کیفیت بیارین یه کاریش میکنیم. بله زیاد است و امید پای در این بازی به گل باز بشه. هوادارهای داماش رو هم مشاهده میکنیم که یک صدا تیم محبوب خودشون که مثل این که از در نتیجه همزمان تیم خوش طلایی ساوه تا دقیقه 62 بازی 1-0 از مثل شهر بابک پیش افتاد و تو این بازی هم داماش و آریو اسلام شهر بدون گل داره بازیشون دنبال میشه و تا دقیقه 30 بازی تیم‌های نفت و گاز گشتاران و شادور ملوی اردکان داره بدون گل دنبال میشه.
به بازی بریم. بازی رو که مدافعین تیم آریو باید آغاز کنن. حسین میرزازاد بلند به سمت چپ دفاع تیم داماش، بیژن به دنبال توپ رو به بیرون هدایت کرد و ممانعتی از به دست اومدن یک کورنر برای تیم آریو اسلام شهر و پرتاب اوت رو اونجا یار شماره 4 حبیب افرا میره که انجام بده برای تیم آریو اسلام شهر. مدافعین بلندقد تیم آریو هم به محوطه جریمه تیم داماش اومدن. حسین میرزا حسین پور رو ما میبینیم، خود افرا پرتاب بلند رو انجام میده، موفق مدافعین تیم داماش با خیری بازی رو باز میکنن برای علیرضا مصطفایی. نجات رو به عقب با بیژن، یک تیکو بلند به زمین تیم آریو اسلام شهر، ضربه سر از حسین میرزا حسین پور. این بار اعلام اوت میشه برای تیم آریو اسلام شهر. پرتاب اوت رو انجام میدن. حسین میرزا حسینی پور رو به عقب کار میکنه با عبدالصمد احمدی، بلند به زمین داماش، ضربه سر رو یار شماره 21 امیر حسام همراه زد. آزاد جعفرزاده توپ رو میخواست به رستمی برسونه که موفق نبود. شوریابی یک و دوی قشنگ رو انجام میدن. اون سمت توپ باز هم به بازیکن تیم داماش رسیده و یوسفیست که صاحب توپ شده. رستمی حالا بازی رو باز میکنه به سمت راست، خود جعفرزاده پا به توپ رو به زمین تیم آریو میاره. زاید تبار، جعفرزاده یه پاس توی عمق رو میده برای زاید تبار، موفق مدافع تیم آریو و توپی که دور میشه. اعلام خطا میشه از یوسفی بر روی یار شماره 7 داوود شاهورا روغی. امروز سایت آنتن خیلی مشکل داره، یعنی ما اشتراک پرمیومش هم که داریم که با کیفیت‌های بالاتر بخوایم پخش کنیم باز هم می‌بینیم که مشکل داره. یعنی این بار انصافاً مشکل از اینترنت ما هم نیست، برای شاید هم بار اول نیست، شاید دفعات قبل هم شاید واقعا از آنتن بود، نمیدونم. و الان دقیقاً به سختی خطا میشه. بازیکن تیم داماش یه پاس توی عمق رو میدن بر روی امیر حسین یوسفی. یه صحنه مشکوک ایجاد شد داخل محوطه جریمه. حالا این سمت بازی به جریان در اومده. اگر همکاران ما صحنه آهسته اون صحنه رو نشون بدن، آقای نظر محمدی رو ببینید که اعتراض شدیدی رو به اون صحنه داره و اعتقاد داشت که میتونست اعلام پنالتی کنه قاضی میدان. مجتبی بیژن صاحب توپ با محمد رستمی به سمت راست میارن برای خیری. ارسال رو بلند انجام میدن. خرم الحسینی، خود خرم الحسینی یه پاس توی عمق رو میده برای مصطفایی که علیرضا مصطفایی حرکت رو انجام نداده بود و توپو خط طولی رو قطع کرد و بازی که بازیکن تیم آریو اسلام شهر کنار دروازه خودشون سریعا آغاز کردن. مجتبی بیژن با ضربه سر میرفت که مصطفایی رو صاحب توپ کنه. علیرضا مصطفایی رو به عقب کار میکنه با خیری، به سمت راست میارن برای آزاد جعفرزاده. پاسش رو یه جورایی رسون به خرم الحسینی. یوسفی صاحب توپ، مصطفایی
یک ارسال بلند. اونجا اعلام آفساید میکنه کمک اول این بازی. عبدالصمد احمدی که باید آغاز کننده بازی باشه. خود احمدی ارسال بلند رو انجام میده. ضربه سر رو حسین خیری میزنه. مجتبی بیژن با ضربه سر توپ رو به رستمی رسوند. خود رستمی توپی که با داور وسط برخورد کرد و بازی رو آغاز میکنن بازیکن تیم آریو اسلام شهر. محمد غلامرضا توپ رو از دست میده. پژمان نژاد توپ رو به سعید طالبی رسونده. میره که ضد حمله شکل بگیره. خود طالبی 3 در مقابل 3 موقعیت خوبی است. طالبی توپ رو این سمت به رضا زاهد تبار رسوند. رو به عقب کار میکنه با جعفرزاده. باید ارسال رو انجام بده. در عرض کار میکنه با رستمی. رستمی ارسال رو انجام میده. توپی که از اون گوشه به بیرون رفت و باید از کنار دروازه آریو اسلام شهر بازی به جریان در بیاد. احمدی آغاز کننده بازی است. بلند به زمین تیم داماش. ضربه سر رو حسین خیری میزنه. سعید طالبی درگیر با یار شماره 7 داوود شاهورا روغی. این سمت توپ رو به رضا زاهد تبار رسوندن. خود زاهد تبار یه سر توپ قشنگ رو میزنه. رستمی، خرم الحسینی، دوباره خود رستمی. پاسای کوتاهی که بازیکن داماش دارن مابین خودشون رد و بدل میکنن. خرم الحسینی و ضربه‌ای که اون قدرت لازم رو نداشت و عبدالصمد احمدی توپ رو جمع کرد. بلند و یک تیکه به زمین تیم داماش. ضربه سر باز هم از مجتبی بیژن و اعلام خطا شد بر روی خود بیژن. بازی رو سریع به جریان در میارن بازیکن تیم داماش با آزاد جعفرزاده. کاپیتان رستمی بازی رو باز میکنه. مجتبی بیژن پا به توپ در درون زمین تیم آریو اسلام شهر به سمت چپ میبرن. علیرضا مصطفی، یوسفی، نجات. خود نجات صاحب توپ رو به عقب کار میکنه با مجتبی بیژن. در عرض با محمد رستمی. علیرضا مصطفی میتونه سمت راست رو به جریان در بیاره. خود مصطفی حالا این کار رو انجام میده. آزاد جعفرزاده پاس توی اون برای سعید طالبی و اعلام کورنر میشه. تکل موفقی که یار شماره 6 شوریابی زد. اگر اشتباه نکنیم این دومین کورنر داماش که از سمت چپ دروازه تیم آریو اسلام شهر توسط نژاد میخواد ارسال بشه. کوتاه کار میکنن با مصطفی. خود نژاد حالا ارسال رو انجام میده. ضربه سر رو رستمی میزنه داخل محوطه جریمه. موفق مدافعین تیم آریو. باز هم توپ از آن بازیکن تیم داماش و یوسفی. یه اوت رو میگیره یوسفی جوان. آقای علی نظر محمدی از او در پست مهاجم داره استفاده میکنه. یه مقدارم دست و بال او بسته است و یکی دو تا از بازیکنان کلیدی آقای نظر محمدی بنر تسهیلات باشگاه ملوان خطاب به باشگاه داماش و هوادار جانباخته داماش آقای مصطفی فرزانه که در درون استادیوم عزودی توسط رواتومی تیم ملوان بندر انزلی زده شد و کار بسیار قشنگ و
پسندیده ای بود که باشگاه ملوان انجام داد. محمد رستمی بازی رو باز میکنه برای خیری. بیژن کوتاه با مصطفایی، یه نفر راحت پیش رو بر میداره. خود مصطفایی پاس توی عمر رو میده پشت محوطه جریمه. رضا زاهد تبار موفق مدافعین تیم آریو موج دوم حمله داره شکل میگیره برای داموشی ها توسط خیری. حالا پاس توی عمر رو میده جعفرزاده و یه کورنر دیگه برای داموشی ها شکل میگیره در دقیقه 43 بازی. این بار طالبی میره که ضربه کورنر رو برای داموشی ها بزنه. سعید طالبی ارسال رو انجام میده. ضربه سر از رستمی، چه توپی از دست رفت. باز هم داموشی ها صاحب توپ با مصطفایی. ارسال این بار انجام میشه داخل محوطه جریمه. مجتبی بیژن نقش زمین شد و دستور ادامه بازی رو داد. کورنر باید ارسال بشه. سعید طالبی رفته که این ضربه رو برای داموشی ها بزنه. خود طالبی ارسال رو انجام میده. ضربه سر از رستمی در میاره احمدی داخل محوطه جریمه. شلوغه و توپی که باز هم دور میشه. این بار نجات دوباره توپ رو به سمت راست میارن. سعید طالبی باید ارسال رو انجام بده. ارسال ضربه سر از یوسفی دفع تو از مدافعین تیم آریو. ضربه سر به احمدی میرسون و خطر از بیخ گوش دروازه تیم آریو اسلام شهر رد میشه و حالا باید بازی رو به جریان در بیارن. خود احمدی بلند به زمین تیم داماش. ضربه سر رو مجتبی بیژن زده. میانه های میدان شوریابی. خود نجات ریسک نمیکنه و توپ رو اونجا یه جورایی به مصطفایی میخواست برسونه که موفق نبود و پرتاب به سود بازیکن تیم آریو اسلام شهر شکل گرفته. رحمتی صاحب توپ. نوید کومار صاحب توپ پشت محوطه جریمه. توپ به یار شماره 77 رسیده. خطرناکه. تکل از مصطفایی. کومار ارسال رو انجام میده. ضربه سر از علیرضا رحمتی که پور محمدی اومد و توپ رو جمع و جور کرد. اونجا یه برخورد انجام شده که خرم الحسینی است که احساس مصدومیت میکنه. یه چند دقیقه‌ای بود که داماشی ها خیمه سنگینی رو دروازه تیم آریو اسلام شهر زده بودن. کادر پزشکی تیم داماش هم درون زمین رفته تا به وضعیت خرم الحسینی رسیدگی کنه. « 45 دقیقه وقت قانونی این بازی هم به پایان رسید و باید ببینیم قاضی میدان چند دقیقه اوقات تلف شده رو اعلام میکنه. تو نتایج همزمانم تا دقیقه 77 خوش طلایی ساوه با یک گل از حریف خودش مثل شهر بابک پیش افتاده. نفت و گاز گرسران و چادر و ملوی اردکان هم بدون گل بازیشون دنبال میشه. تو این بازی یعنی بازی تیم داماش و آریو اسلام شهر هم گلی به ثمر نرسید و بازی همچنان بدون گل داره دنبال میشه. مسعود پور محمد بازی رو به جریان در میاره با حسین خیری. پا به توپ رو به جلو کار میکنه. بلند ارسال میکنه. شوریابی ضربه سر اول رو زده. موفق شماره 7 داوود شاهواروغی توپ رو از دست میده. آزاد جعفرزاده رو دستش. رضا زاهد تبار حرکت رو انجام داده. زاهد تبار ارسال رو انجام میده به تیر 2. اونجا توپ به یوسفی رسیده. خود یوسفی
همچنان صاحب توپ رو به مصطفایی رسوندن. پشت محوطه جریمه رستمی حالا شوت رو میزنه و توپی که با اختلاف زیاد از بالای دروازه تیم آریو به بیرون رفت و عبدالصمد احمدی است که باید بازی رو به جریان در بیاره. احمدی بلند به زمین تیم داماش، ضربه سر از آزاد جعفرزاده. بیژن اعلام خطا میشه بر روی او. حسین خیری باید بازی رو آغاز کنه برای داماشی ها. کوتاه کار میکنه با مجتبی بیژن. همچنان پا به توپ مجتبی بیژن توپ رو به خیری میرسونه. خب 5 دقیقه اوقات تلف شده توسط داور چهارم بازی اعلام شده. از یار شماره 77 محمد غلامرضا بر روی زاهد تبار. یه موقعیت خوب برای داماشی ها شکل گرفته. پژمان نژاد این ارسال رو قشنگ انجام میده. خود نژاد دورخیز رو انجام داده. مدافعین بلندقد داماش هم به جلو اومدن تا از این توپ استفاده کنن. نژاد ارسال رو انجام میده. خطرناک ضربه از خیری و اونجا اعلام کرنر شده. سری بازی رو آغاز میکنن توسط مصطفی. حالا ارسال رو انجام میده. ضربه سر از خیری و تیرک دروازه رستمی. حالا زاهد تبار و توی دروازه بالاخره داماشی ها صاحب گل میشن در دقیقه 48 بازی توسط رضا زاهد تبار. توپ اول اونجا به تیرک دروازه برخورد که مدافع تیم آریو توپ رو روی خط دروازه بیرون کشیدن و رضا زاهد تبار پیش انداخت. رضا زاهد تبار جوان گل اول رو برای داماشی ها به ثمر میرسونه و حالا شادی به اردوی تیم داماش میاد در لحظات پایانی نیمه اول بازی. انصافاً داماشی ها این حالی رو دروازه تیم آریو اسلام شهر بازیکنان خودش رو کوچ میکنه. علی نظر محمدی، رضا مصطفایی، حسین خیری رو به آزاد جعفرزاده ارسال کرده. آزاد میتونه ارسال رو انجام بده. خود آزاد حالا ارسال ضربه سر از یوسفی و باز هم کرنر. اوج کرده و قاضی میدان نظر خودش رو تغییر داده. بازی باز کنار دروازه تیم آریو اسلام شهر به جریان در بیاد. عبدالصمد احمدی باید بازی رو آغاز کنه. خود احمدی بلند به زمین تیم داماش، ضربه سر از حسین خیری، توپ به طالبی رسیده. خود طالبی میتونه راه بندازه یوسفی رو دست او حرکت کرده. سعید طالبی ارسال رو انجام میده. موفق مدافع تیم آریو. یک بار دیگه اعلام خطا میشه. آزاد جعفرزاده رو خالی کردی و اعلام خطا به سود داماشی هاست. میرو توضیحات خودش رو هم به کادر فنی تیم آریو اسلام شهر میده. قاضی میدان آقای سید علی اصغر مومنی. حالا بازی رو داماشی ها باید آغاز کنن. خیری جناب بازی رو تغییر میده برای مصطفایی. ضربه سر رو مدافعین تیم آریو زدن. دفع توپ از مدافعین تیم آریو اسلام شهر. مجتبی بیژن مقابل خودش شوریابی رو داره. خود شوریابی صاحب توپ رو به عقب با حسین میرزا حسینی پور. گوشه زمین محمد رستمی توپ رو از دست میده. موقعیت خطرناکی است. خرم الحسینی با توپ رو دور کنه. میرفت که اشتباه رو
انجام بده. خرم‌الحسینی، رضا زاهد تبار یه موقعیت خوب برای داماشه‌ها، ضد حمله داره شکل میگیره. مصطفایی باید پاس دوم رو بده و اعلام خطا میشه. یار شماره 4 حبیب افرا میتونست کارت رو هم بده. آقای علی اصغر مومنی یه مقدار مراعات کرد و حبیب افرا رو با کارت زرد جریمه نکرد. خوشحالی هواداری تیم داماش رو میبینید. تیمشون 1-0 پیش افتاد و اونا همچنان دارن تیم خودشون رو به جلو فرا میخونن و منتظر گل دوم بازی هستن توسط داماشی‌ها و پشت توپ قرار گرفته که تا این ارسال رو انجام بده. بیرون رفت و اینم سوت پایان نیمه اول. بازی که با حساب 1-0 به سوی داماشی‌ها به پایان رسید و 15 دقیقه استراحت با شروع نیمه دوم باز هم در خدمت شما هستیم و شما رو به خدای بزرگ و منان میسپاریم. خب گویا صدای من قطع بود، داشتم کلی صحبت می‌کردم. تبریک میگم بابت نتیجه‌ای که در نیمه اول کسب کردیم. امیدوارم که در نیمه دوم نه تنها این نتیجه رو بتونیم حفظ کنیم بلکه بتونیم تعداد گل‌هامون هم بیشتر کنیم و شاهد یک پیروزی پرگل از تیم خوبمون باشیم. تماشاگرام که حتما در حین بازی دیدید دیگه که تقریبا میشه گفت که کل استادیوم رو پر کردن. واقعا هر چی در مورد این تماشاگرها بگیم کم گفتیم. تماشاگرانی که در یک روز عادی، روزی که تعطیل نیست، در یک تایم بعد خودشون رو به استادیوم رسوندن که از تیم محبوبشون حمایت کنن. امیدوارم که تیم داماش هم با پیروزی‌هایی که از این به بعد کسب میکنه جواب این حمایت‌ها رو بده. این بازی یه حاشیه مثبت دیگه هم داشت. باشگاه ملوان یک بنری فرستاد به ورزشگاه عزادی رشت و در حال فوت هوادار از دست رفته داماش مصطفی فرزانه رو طی این بنر تسلیت گفت که البته ما هم تصویرش رو توی استوری وارش اسپورت منتشر کردیم. البته هفته قبل هم باشگاه داماش هم همین کار رو کرده بود، یعنی باشگاه داماش هم یه بنری فرستاده بود و فوت هوادار انزلیچی رو تسلیت گفته بود. پوریا بالاسات هم که دیدیم یک لحظه از جلوی دوربین رد شد. خلاصه این نتیجه‌ای بود که به دست آوردیم. امیدواریم که بتونیم این نتیجه رو حفظ کنیم. تشکر میکنیم از این 500 نفری که اومدن و توی یوتیوب تا این لحظه بازی رو دیدن و تشکر میکنیم از این حدود 40 نفری که همین الان هستن و دارن بازی رو در واقع صحبت‌های ما رو میشنون. حالا برای دوستانی که از ابتدا این بازی رو ندیدن من یک دور ترکیب داماش رو میذارم. این ترکیب بود که داماش باهاش وارد میدان شد. من یک دورم این ترکیب رو میخونم. مسعود پورمحمد، امیرحسین یوسفی، علی مصطفایی، سید محمد خرم‌الحسینی، آزاد جعفرزاده، محمد رستمی، رضا زاهد تبار که گل هم زد برامون، سعید طالبی، مجتبی بیژن، پژمان نجات و حسین خیری. یک نگاهی هم به آمار نظرسنجیمون که توی وارش اسپورت منتشر کرده بودیم بیاندازیم که البته نظرسنجی رو هم میبندیم. خب 83 نفر از کسایی که توی نظرسنجی وارش اسپورت شرکت کردن پیش بینی کرده بودن که داماش گیلان برنده میشه. 9% گفته بودن که بازی مساوی میشه و 8% هم پیش بینی کرده بودن که آریوی اسلامشهر برنده میشه. گل بازی رو هم ما داریم، حالا نمیدونم همکاران آپلود کردن توی اینستاگرام یا نکردن. خب به زودی آپلود میکنن حتما و شما میتونید گل رضا زاهد تبار رو توی صفحه اینستاگرام ما ببینید. بعد از بازی هم حتما ما خلاصه بازی و گل و اگر احیانا کنفرانس خبری باشه منتشر خواهیم کرد. در مورد کیفیت بازی هم که دیگه خودتون ببخشید دیگه، به هر حال کیفیتی که اینجوری داره به دست ما میرسه. اول بازی هم یه بدقولی توسط باشگاه داماش صورت گرفت. قرار بود که شبکه باران
پخش کنه بازی رو که نکرد. اگه ما میدونستیم واقعا پخش نمیشه بازی توسط شبکه باران، حتما خودمونم میرفتیم و به صورت اختصاصی بازی رو براتون پخش میکردیم. دوستان خواهش میکنم که تلاشی بکنن که با کیفیت بالاتر تصویر رو پخش کنن. حالا اگه این کار انجام بشه ممنون میشم، لاگین بشه. حالا نمیدونم به خاطر تعداد بیننده ها بود یا چی، سایت آنتن هم میخورده مشکل خورد. اگر واقعا شبکه باران بتونه بازی ها رو پخش کنه دیگه اینجور مشکلات هم کمتر ایجاد میشه و قطعی وجود نخواهد داشت. یا اگر ما میدونستیم که شبکه باران قرار نیست پخش کنه میرفتیم استادیوم و خودمون بازی رو حداقل پخش میکردیم. باز شما اگر بخواید از یوتیوب ببینید طبیعتا مشکلی وجود نخواهد داشت. هزاران نفر، میلیون ها نفر همزمان میتونن از یوتیوب ویدیوها رو تماشا کنن، استریم ها رو تماشا کنن و مشکلی از این بابت وجود نداره. یه خورده این کامنت های یوتیوب رو هم بخونیم. رضا نیکی جان، صدای ورزشگاه دست ما نیست. اگر خودمون رفته بودیم استادیوم آره حتما میتونستیم صدای ورزشگاه رو داشته باشیم، ولی به دلیل اینکه خودمون استادیوم نیستیم دیگه ما هم هرچی آنتن پخش کنه خودمون هم همون رو پخش میکنیم. و الان حالا من یه لحظه براتون میذارم چون بشنوید، آهنگ دارن پخش میکنن و این آهنگا چون کپی رایت دارن و چیز خاصی هم نیستن ما پخششون نمیکنیم که مشکلی برای کانالمون به وجود نیاد. اگر صدای ورزشگاه باشه ما هم حتما پخش میکنیم، یعنی ما مشکلی نداریم بابت پخش کردن صدای استادیوم. فربد شکرگزارم گفته خدای خسته نباشید، دست طلا، خیلی زحمت میکشید، قربانت بشم، لطف داریم. خلاصه اگر کمی و کاستی هم هست به بزرگی خودتون ببخشید، واقعا توان ما در همین حده. بیشتر اینکه میایم بازی‌ها رو پخش میکنیم دوست داریم دوره هم حال کنیم و لذت ببریم، وگرنه شما میتونید طبیعتا از جاهای دیگه هم بازی رو ببینید. دوست داریم اینجا دوره هم باشیم، کامنت بذاریم. قربانت بشم پژمان جان، تو هم لطف داری. پژمان پاسکیابی عزیز گفته که شما همیشه زحمتکش و متعصب بودید، سپاس تماشای متعصب. قربانت بشم، تو هم همچنین. واقعا جات اینجا خالیه. امیدواریم که روزی دوباره تو رو توی رشت و روی سکوها ببینیم. به هر حال تو یکی از اون هوادارای متعصب بودی که حسابی روی سکوها جو ایجاد می‌کردی. من یادمه که زمانی که داشت سکوی تیفوسی هم تشکیل میشد تو خودت یکی از اون بنیانگذارانش بودی اگر اشتباه نکنم، که بعدها توی سکوی اچ هم که فعال بودی. امیدواریم که واقعا روزی شرایط جوری باشه که توی مملکت خودمون بتونی حضور پیدا کنی و بازی‌ها رو از نزدیک ببینی. رضا نیکی جان قربانت بشم، از تو هم تشکر میکنم که از ابتدای بازی هستی و پیگیر قضیه هستی. دوستان خواهش میکنم که این لینک پخش زنده یوتیوب رو شما هم زحمت بکشید برای دوستاتون توی گروه ها، توی شبکه‌های اجتماعی به اشتراک بذارید که هرچی ما به هر حال اینجا دوره هم باشیم طبیعتا لذت بیشتری میبریم. پژمان جان دلتنگیم. فرباد جان ما صحنه پنالتی رو دیدیم، به طور قطع نمیتونیم بگیم پنالتی بود یا نه. به اعتقاد بچه‌ای که اینجا هستن که نبود. یعنی درسته که صحنه خیلی مشکوکی بود از زاویه دوربین بالا، ولی از پشت دروازه که ما صحنه رو دیدیم نه، به نظر نمیرسید که پنالتی بوده باشه. زیادم نباید دنبال این قضايا باشیم. ما با تیم اونجوری باشه که فارغ از اینجور صحنه‌ها به هر حال نتیجه بگیره. اینکه یه صحنه پنالتی بود نبود زیاد نباید درگیر این قضیه باشیم واقعا. ما محمد جان دم شما هم گرم و لطف داری که داری از یوتیوب وارش اسپورت این بازی رو میبینیم. امکان سابسکرایب کردن ندارن میتونن با سابسکرایب کردن کانال بیان و اینجا کامنت بذارن. در واقع دوستانی که امکان کامنت گذاشتن ندارن با زمانی که سابسکرایب رو انجام بدن این توانایی رو به دست میارن که به صورت زنده بتونن کامنت بذارن.
در کل هم که سابسکرایب کنید و اون علامت زنگوله رو بزنید، به محض اینکه ما ویدیوهای تازه رو بذاریم حتما متوجه خواهید شد. و پیشنهاد شد برسیم که خب ما بارها گفتیم بازم میگیم واقعا قضیه به این شکل نیست. یعنی اینطوری نیستش که سابسکرایب ها مثلا سابسکرایبر به 1000 تا برسه حتما ما مانتایز میکنیم، نه، چون واقعا فکر می‌کنم $2 $3 خالصش در ما واقعا ارزشی نداره برای ما همین الان ماهی نزدیک 1 تومن هزینه فقط خالص داریم میکنیم بابت همین استریم کردن، به غیر از حالا تجهیزاتی که میگیریم، و واقعا اون $2-3 کمک به ما نمیکنه. در نتیجه اصلا به سمتش هم قرار نیست بریم. اینکه یوتیوب رو راه انداختیم هدف اول اینه که این ویدیوهامون همشون یک جای جمع بشن با بالاترین کیفیت. چه میدونم 2 فردای دیگه خواستیم ویدیوهای داماش رو ببینیم، بتونیم دوباره بریم سراغشون، هوادارا راحت‌تر دسترسی داشته باشن، توی سرچ‌های گوگل بالا بیاد. یعنی هدفمون اینجور چیزاست، واقعا اون هدف مالی جزء اهداف ما نیست. بازیکنای فکر میکنم آریو رو میبینیم که در حال گرم کردن هستن. حالا شما کامنتی هم باز بذارید من حتما میخونم. رضا نیکی نوشته که آیا قرار مربی عوض بشه؟ نه دیگه، اگر نتیجه مثبتی حاصل بشه که مربی عوض نمیشه، ولی اگر نتیجه گرفته نشه یا نتیجه گرفتن سینوسی باشه که خب احتمال عوض شدن مربی هست. پشمان جان گفتن که حالا نمیدونم تا 1-2 سال دیگه میخوان این جلو رو سکوها رو بسازن و نمیدونم یه سقف مانندی هم بزنن، ولی این حرفیه که حالا زدن دیگه، هیچ اعتباری به این حرفشون زیاد نیست، ولی به هر حال یه قولایی دادن. حالا این قسمتی که الان سمت راست داری میبینی این تیکه رو ممکنه که صندلی بذارم به زودی زود و قابل استفاده بشه، ولی در کل اینکه اون روبرو به این زودی بخواد ساخته بشه نه، بعیده. چه بسا که حتی بازیامونو ببرن سردار جنگل، یعنی شمال سردار جنگل هم که الان درست کردن، یهو دیدی اصلا کل بازی‌ها رو بردن سردار جنگل، دوباره اینجا خوابید تا یه مدت دیگه. رضا نیکی در مورد تغییرات تیم هم صحبت کرده. رضا نیکی جان درسته که مالک جدید اومده، ولی هنوز پروانه به نام آقای نعیمی پور صادر نشده، در نتیجه تغییرات خاصی هم صورت نگرفته چون ایشون حق امضا ندارن، ولی امیدواریم که به هر حال به زودی زود این اتفاق بیفته که بتونیم بازیکنای تازه‌ای بگیریم، یا اگر لازمه حالا هر قرارداد تازه‌ای هم ثبت بشه لازمش بودن اون حق امضاه. تا حق امضا داده نشه به ایشون اینجور کارا رو نمیشه انجام داد. فرهاد جان آره واقعا امیدواریم که تیم همه جور تقویت بشه، یعنی جوری هم نیست که مثلا بگیم یک جا فقط مشکل داریم، یعنی توی خط حمله مشکل داریم، توی دروازه مشکل داریم، توی دفاع مشکل داریم، همه جور مشکل داریم دیگه خداییش. حالا بقیه جا هم زیاد جالب نیستیم که نوشتی که ضعف این دوتا جاست، همه جا مشکل داریم انصافا. حالا بقیه دوستانم اگر کامنت بذارن. ابوالفضل هر کدومشون مزایای خودشون رو دارن، یعنی سردار جنگل خب ظرفیت بیشتری داره، پارکینگ مناسب تری داره، عرضم به خدمتت که پتانسیل داره که تغییرات زیادی توش رخ بده. از طرفی سردار جنگل، از طرفی عزادی خب داخل شهر هر کسی پیاده میتونه بیاد، ولی پارکینگ نداره، ظرفیت کمتری داره، کاملا سلیقه‌ای دیگه، بستگی به اون نظر تیم داره. ولی نظر شخصی من رو بخوای من سردار جنگل رو ترجیح میدم، یعنی درسته که اکثرا عزادی رو ترجیح میدم، ولی نظر شخصی من روی سردار جنگله. من اونجا رو ترجیح میدم از این نظر که جای پارک بهتری داره، به هر حال پتانسیل بهبود و خیلی پتانسیل داره. الان مثلا زمین تمرین دومش رو ساختن، فضای بیشتری داره، ولی عزادی این فضا رو نداره. در کل جفتشون خوبن دیگه، جفتشون خوبن و یکیش حالا چمن طبیعی یکیش مصنوعیه، ولی خب به هر حال چمن طبیعی طبیعتاً از نظر فوتبالی بهتره.
بازیکن‌های آریا رو می‌بینیم که توی زمین هستن، کماکان بازیکن‌های داماش نیومدن. الان بار سوم چهارم این اتفاق داره میفته، یعنی خیلی عجیبه انصافا. حالا بازیکن‌های داماش هم می‌بینیم که اومدن و به زودی حتما بازی شروع میشه. صدای استادیوم هنوز نیومده، به محض اینکه صدای استادیوم بیاد حتما صدا رو براتون وصل خواهم کرد. شاهین جان، آره سردار جنگل برای هوادار سخته، ولی خب اگر زیرساخت مناسب بذارن، اتوبوس به اندازه کافی بذارن، من فکر میکنم که شرایط مناسب بشه. ولی آره اگر اتوبوس نباشه خب برای هوادار خیلی سخت‌تر میشه. بازیکن‌های داماش رو می‌بینیم که از راست به چپ باید این بار حمله رو انجام بدن. ما توی بازی گذشته خیلی اوایل نیمه دوم گل خوردیم. امیدوارم که این اتفاق توی این بازی نیفته. یعنی اون 10 دقیقه اول به نظرم باید خیلی بهتر دفاع کنیم. سوت بازی هم الان داره میخوره. من نمیدونم چرا هنوز گزارش از استادیوم شروع نشده. به محض اینکه گزارش بازی توسط دوست خوبمون محمد آبکار شروع بشه، من حتما صدا رو قطع خواهم کرد. بازیکن‌های داماش رو می‌بینیم که شروع کردن به حمله کردن. توپ در میانه‌های زمینه، توپ رو از دست میده. داوود شاهواروقی اونم توپ رو از دست داد و سعید طالبی از داماش یه دریبل قشنگ رو میزنه، توپ رو به سمت چپ میاره. علیرضا مصطفی توپ رو به سعید طالبی رسونده، یه تکل موفق از مدافعین تیم آریو اسلام شهر و پرتابی که به سود داماشی هاست و پژمان نجات باید اون رو انجام بده. خود نجات کوتاه کار میکنه با سعید طالبی، رو به عقب با خود نجات ارسال رو انجام میده. مدافعین تیم آریو اسلام شهر توپ رو از دست میدن، همچنان داماشی ها صاحب توپ اون گوشه زمین. نجات ارسال رو انجام میده و یه کورنر بر داماشی ها شکل میگیره در همین دقایق ابتدایی نیمه دوم بازی. سعید طالبی رفته که ضربه کورنر رو بزنه، کوتاه کار میکنن. مصطفی ارسال انجام میشه به تیر دو، ضربه سر رو میزنن. رضا زاهد تبار توپ رو از دست میده و اشتباه بدی رو انجام داد، میره که ضد حمله شکل بگیره. خرم الحسینی با تکل صحیح توپ رو میگیره. خود خرم الحسینی همچنان صاحب توپ، یه پاس توی عمق برای مصطفی، میتونه طالبی رو صاحب توپ کنه. خود مصطفی با ضربه رو بزنه، رو به عقب با طالبی. سعید طالبی داخل محوطه جریمه و ضربه ای رو که زد و توپو از کنار دروازه به بیرون رفت. یه مقدار داماشی ها این ضربه آخر رو باید زودتر بزنن. خود مصطفی میتونست اون ضربه رو بزنه و تصمیم گرفت که توپ رو به طالبی بده و طالبی ضربهش رو به بیرون از دروازه منتقل کرد. کوتاه کار میکنن مدافعین تیم آریو اسلام شهر با حسین میرزا حسین پور. بلند به زمین تیم داماش، مجتبی بیژن توپ رو به علیرضا مصطفی رسونده. خرم الحسینی یه پاس توی عمق برای یوسفی داخل محوطه جریمه درگیر با افرا. یک اوترو میگیره مدافع سمت راست آریو اسلام شهر. وحید نعمتی هواداره تیم داماش هم با شعار لنگرود تسلیت یه جورایی ناراحتی خودشون رو از این واقعه تلخ نشون میدن، ابراز همدردی میکنن با خانواده های اعضای از دست رفته در اون حادثه آتش سوزی در لنگرود. ما هم تسلیت میگیم به خانواده های اونا. در ابتدای بازی هم 1 دقیقه سکوت به نشانه احترام به جانباختگان اون حادثه در ابتدای بازی توسط دو تیم انجام گرفت. محمد رستمی صاحب توپ رو به نجات رسونده، در عرض کار میکنه. این تصویر آنتن کماکان قطع شد و
نمیدونم با کیفیت کمترش وصل میشه یا نمیشه. نه قطع آنتن. خب وصل شد مثل که. توپ رو به نجات رسونده. نه خوبه این کارش نکن. در عرض کار میکنه. کیفیت آنتن رو خورده کم کنیم ببینیم که در شد. یه رفرش هم اگه بکنید خیلی خوب میشه که بازی به روز بشه. نمیدونم آنتن چرا با اینکه این همه پخش میشه اینقدر زیر ساختش عجیب غریبه. خیلی خوب. امیدوارم پخش بشه الان. محمد رستمی صاحب توپ رو به نجات رسونده. در دوستان به گیرنده‌های خودتون دست نزنید. این ایرادی که ایجاد شده از آنتن، حالا نمیدونم تعداد بیننده ها بالا رفته یا اینترنتشون مشکل داره یا هر چیزی که هست. ای کاش ما میدونستیم و میرفتیم و خودمون بازی رو پخش میکردیم. میبینید که خطا در شبکه هم داده. حالا از همکاران خواهش میکنم که یک طور دیگه تلاش کنن، حالا یه کیفیت کمتر یا نمیدونم. ای کاش شبکه باران پخش میکرد، ای کاش بدقولی صورت نمیگرفت. به هر حال ما میتونستیم بازی رو به خوبی ببینیم. امیدوارم که اتفاق خیلی مهمی هم در این دقایقی که آنتن سیستمش قطع میشه نیفته. حالا میبینید دوستانم در تلاشن. اینترنتمون وصل، اینترنتش مشکلی نداره، ولی آنتنه که با هیچ کیفیتی تصویر رو پخش نمیکنه. گل حالا نمیدونم، گلم داشتیم آپلود میکردیم تو اینستاگرام یا آپلود شد یا نشد. تصویر به محض اینکه بیاد براتون پخش میکنیم. حالا تا این مدت که تصویر آنتن رفته من کامنت ها رو بخونم. پژمان نوشته بزن دومی رو. پژمان منم پیش بینی کردم قبل از بازی که ما بازی رو 2-0 یا 2-1 میبریم. حالا ببینیم که این اتفاق میفته یا نه. در مورد اون بحثی هم که داشتیم سجاد نوشته که عزودی بهتر. میگم معمولا دوستان عزودی رو البته بیشتر دوست دارن. حالا یک کامنتی هم آقای دهنادی مسئول روابط عمومی دامون صنعت که اسپانسر و مالک داماش هست توی گروه گذاشتن، نوشتن که با عرض پوزش از همه هواداران عزیز، مسئولین تیم حداکثر پیگیری رو برای پخش زنده از شبکه باران کردند. تا نیم ساعت قبل بازی هم قرار بود که پخش بشه، ولی متاسفانه در آخرین دقایق قبل از بازی اعلام کردن که امکان پخش رو ندارند. این پیام کوتاهی هست که روابط عمومی دامون صنعت آقای دهنادی توی گروه وارش اسپورت گذاشتن. حالا ای کاش حالا آنتن حداقل وصل میشد. یه تماسی رو با سید علی هاشمی بگیریم ببینیم که میتونه بازی رو از همون زاویه‌ای که از برامون گزارش کنه حداقل. حالا یک تماسی با سید علی هاشمی بگیرم، امیدوارم که بتونه جواب بده، چون امروز هم قرار بود که دقیقاً فرهاد جان ای کاش ها زیادن. آقای هاشمی اگر حالا جواب بدن خیلی خوب میشه. یا مشغول فیلم برداری هستم. تصویر آنتنم اگر اومد که حالا رفرش کنید که ما بذاریم برای مخاطب ها. آقای بالازاده رو بگیریم. اگه نشد دیگه خود آقای آفکار رو میگیریم دیگه، بهش میگیم که خودت بیا گزارش کن.
پوریا جان ما الان روی پخش زنده هستیم، تصویر آنتن قطع شده. لطفا به آقای هاشمی بگید که با ما تماس بگیرن که بتونیم حداقل به صورت صوتی بازی رو برای مخاطبمون پخش کنیم. مرسی، ممنونم. بگید که لطفا زودتر تماس بگیرن. فعلا تصویر آنتن قطعه. مرسی. پوریا بود. در تلاشیم که سید علی هاشمی رو بگیریم. سید جان، پوریا با صحبت کرد. خب من الان صدا شما میذارم رو آیفون، بازی رو گزارش کنید که حالا تا آنتن وصل بشه. مرسی، متشکرم. صدای شما الان داره پخش میشه روی لایوید. با نام خدا عرض سلام دارم خدمت تمامی همراهانمون صفحه وارش اسپورت. الان نمیدونم علی جان دقیقه چند، نیمه دوم از این فکر هولوش دقیقه 50 باید بشیم و داماش نیمه اول رو با تکل رضا زاهد سوار به رختکن رفت. نیمه دوم هم داماش داره خیلی خوب بازی میکنه و تقریبا توپ میدان در اختیار داماش است. یه پرتاب رو هم یا پرتاب یا خطا فکر میکنم، بله خطا است که پژمان نجات میاد پشت توپ قرار میگیره از فاصله حدوداً 45 متری مقابل نیمکت تیم داماش گیلان. پژمان نجات ارسالشو کوتاه انجام میده، با علی مصطفی کار میکنه، خود پژمان نجات حرکت در عرض او و خطایی که خود پژمان نجات مرتکب میشه و یارو شماره 11 از آریو اسلام شهر روی زمین میفته. یه بازیکن از تیم آریو یارو شماره 3 بود اگر اشتباه نکنم، در همین دقایق نخست نیمه دوم با کارت زرد داور میدان جریمه شد. داماشی ها خیلی خوب دارن. خب علی جان، مثل اینکه تصویر آنتن رسید، فقط قبل از اینکه حالا با تو خدافظی کنیم میتونی بگی که آیا ما تعویضی هم داشتیم یا نه؟ نه، نیمه دوم رو بدون تغییر به زمین اومدیم و فعلا آقا یه موقع رضا زاهد توان محمد خرم‌الحسینی مسافه تک به تکی رو خراب کرد. خرم‌الحسینی همین دقایق که ما داشتیم با شما صحبت می‌کردیم خیلی تو مجبور میشن دوباره خود احمدی رو علی جان ما دیگه بریم تصویر آنتن رو ببینیم. موفق بازیکن تیم داماش. حالا یه موقعیت خطرناک، خرم‌الحسینی ضربه رو چقدر قطع میشه این آنتن، وای خدای من. یک رفرشی بشه با هر کیفیتی. چرا این چه زیر ساختیه دارن؟ این هم تبلیغش رو میکنن. دیوانه شدیم تو این بازی. ای کاش میرفتیم، ای کاش میرفتیم. خدایا خیلی ایمان شوریابی ضربه سر رو رستمی زد. پرتاب به سود آریو اسلام شهر. وحید نعمتی پرتاب رو انجام میده. این بار اعلام خطا شد از آقای مومنی به سود داماش. خطایی که بر روی مجتبی بیژن شکل گرفت. شما تشویق جانانه هواداره تیم داماش رو میبینید. هوادارهایی که به نوعی یه جورایی میتونم بگم تو لیگ یک نمونه هستن و تیمای لیگ برتری هم خیلی کم پیش میاد که اینجوری هوادار داشته باشن در یک روز میان هفته به استادیوم اومدن و دارن تیم خودشون رو تشویق میکنن. یه موقعیت خوب برای داماشی ها میرفت که شک بگیره و خرم‌الحسینی که توپ رو از دست داد. داوود شاهواروقی رو به عقب کار میکنه با عبدالصمد احمدی. حسین میرزا حسین پور به سمت راست میاره. نعمتی ارسال بلند رو انجام میده. ضربه سر رو بیژن زده. سمت راست رو راه میندازن. یار شماره 88 مهدی یوسفی مقابل خودش بیژن رو داره. نعمتی ارسال رو انجام میده. ضربه سر رو مدافعین تیم داماش میزنن. موقعیت خطرناکی است. ارسال رو انجام میدن. اعلام خطا میشه اونجا بر روی نجات. خطایی رو که اگر اشتباه نکنیم ایمان شوریابی انجام داد و بازی رو که باید داماشی ها آغاز کنن. پور محمد کوتاه کار میکنه. مجتبی بیژن صاحب توپ رو به طالبی رسونده. خود سعید طالبی یه پاس توام رو
میخواست بده که توپ به زاهد تبار نرسید و موفقتر حبیب افرا بود. بازی رو باز میکنن به گوشه سمت چپ. امیر حسام. خب امیدواریم که حالا دوستان کیفیت رو بالا آوردن، مشکلی در کیفیت پخش خطا میشه از خرم حسینی بر روی بازی رو سریعا به جریان در میارن. شاهواروقی این سمت اعلام خطا شده به سوی داماشی ها در دقیقه 60 بازی. مجتبی بیژن توپ رو به یوسفی رسونده. خود یوسفی صاحب توپ میرفت که طالبی رو صاحب توپ کنه که یه مقدار توی محاسبات خودش اشتباه عمل کرد و توپ از اون سمت بیرون رفت. حالا پرتاب به سوی بازیکن تیم آریو اسلام شهر. خود یوسفی هم احساس مصونیت میکنه و نقش زمین شده. امیرحسین یوسفی بازیکن گیلانی که فصل گذشته رو در تیم گوش طلایی ساوه گذرند و این فصل به تیم داماش گیلان پیوسته. شاهواروقی توپ رو به کومار میرسونن. موفق بازیکن تیم داماش و خرم الحسینی. این سمت سعید طالبی صاحب توپ. پا به توپ رو به جلو میاد. سعید طالبی جنای بازی رو تغییر میده، به سمت راست میبره برای آزاد جعفرزاده. سیامک علیزاده رو میبینیم که میخواد برای داماشی ها به بازی بیاد. هافک میانی که بعد از هفته اولی که در ترکیب اصلی تیم داماش قرار گرفت دچار مسئولیت شدید شد و تقریبا 9 هفته مسابقات رو از دست داد و باز همین هافک خوش سال داماشی ها میخواد به بازی بیاد. علیرضا مصطفی رو به عقب کار میکنه با مجتبی بیژن. رضا زاهد تبار به سمت راست برای آزاد جعفرزاده. توپ او به بیرون رفت و پرتاب بود به سود بازیکن تیم آریو اسلام شهر شکل گرفته. حالا اینجا باید تعویض برای داماشی ها شکل بگیره. سیامک علیزاده میخواد به جای یوسفی به بازی بیاد. آقای نظر محمدی که از مهاجمین خودش رو داره بیرون میکشه و حالا باید ببینیم چه تغییر رو در ترکیب تیمش انجام میده. میاد و نکات فنی آخر رو هم به سیامک علیزاده گوشزد میکنه. یوسفی جوان هم جای خودش رو به علیزاده میده. مجتبی بیژن ضربه سر رو زده میانهای میدان. بازیکن تیم آریو اسلام شهر بازی باید به جریان در بیاره. رضا زاهد تبار سمت راست صاحب توپ. خود زاهد تبار به داخل محوطه جریمه میزنه. رضا زاهد تبار میتونه اعلام پنالتی کنه. آقای مومنی که نه دستور ادامه بازی رو میده. آقای علی اصغر ادامه بازی درست و بازی رو بازیکن تیم آریو اسلام شهر به جریان در آوردن. اعلام خطا میشه از نژاد بر روی علیرضا رحمتی. بازی رو سریعا به جریان در میارن، به سمت چپ میبرن. نوید کومار، داوود شاهواروقی، حسین میرزا حسینی پور، نعمتی. یه تکل خوب از بازیکن تیم داماش. دستور ادامه بازی رو داده آقای مومنی. اون گوشه زمین همچنان صاحب توپ. حالا اعلام خطا میشه. آقای مومنی در اون صحنه دستور ادامه بازی رو داده و بازیکن تیم آریو اسلام شهر منتظر این بودن که خب بله بازم میبینیم که تصویر قطع کماکان.
480 240 720 هرچی بخش شد. چقدر امروز اذیت کرد ما رو این آنتن. خدایا بس شد؟ نه بس شد. مشتبه بیژن هم رو صحنه نقش زمین شد و احساس مسئولیت میکنه. مدافع با تجربه تیم داماش که سابقه حضور در تیم‌های سایپا کرج، نساجی مازندران، نفت مسجد سلیمان با کوله‌باری از تجربه به تیم داماش اومده. مشتبه بیژن، تیمی که بازی خودش رو هم از همینجا شروع کرد. مدافع سخت‌کوش داماشیا بیژن توپ رو به خرم‌الحسینی میرسونه. نجات رو به عقب کار میکنه با پور محمد، توپ رو به سمت راست میبره. ضربه سر رو آزاد جعفرزاده زده. داوود شاهفاروقی صاحب توپ، خود شاهفاروقی میتونه ارسال رو انجام بده. ارسال انجام میشه. ضربه سر مدافع تیم داماش و رضا زاهد تباری که توپ رو دفع میکنه. دقایقی است که توپ میدان در دست بازیکن تیم آریو اسلامشهر رو یه مقدار دارن رو دروازه تیم داماش فشار میارن. پرتاب اوت اعلام میشه اونجا به سوی داماشی ها. اشتباهی رو که عبدالصمد احمدی در تصمیم خودش انجام داده، توپ رو یک تیکه به بیرون زد. سنگربان آریو اسلام شهر مجتبی بیژن، توپ بلند برای استفاده مصطفی سعید طالبی یه تک رو میزنه. پرتاب به سود بازیکن تیم آریو اسلام شهر و اینجا هم یه تعویض هم باید انجام بشه. یا شماره 20 عرفان ملاپور به جای 21 امیر حسام همراه میخواد به بازی بیاد. شماره 8 حسین نظیری هم باید ببینیم به جای کدوم. خب امیدواریم که با کیفیت بهتر دوباره بتونیم بازی رو ببینیم. دامه کرد بازیکن تیم آریو میخواد به بازی بیاد. نه مثل اینکه کیفیت بیشترشون مشکل داره. رو همون 240 بذارید فکر کنم بهتر باشه. فکر کنم بازدید کننده زیادی دارن و سروراشون به مشکل خورده. خب یک رفرش یاره بفرمایید بی زحمت. چقدر اذیت شدیم. مشتبه بیژن ضربه سر رو نجات میزنه. شوریابی با ضربه سر توپ رو میخواست به یا شماره 80 کومار برسونه که پور محمد توپ رو جمع میکنه. کوتاه کار میکنه مسعود پور محمد، ارسال رو انجام میده برای طالبی، خود سعید طالبی. نجات این بار پرتاب برای بازیکن تیم آریو اسلام شهر شکل گرفته. حسین میرزا حسینی پور رها میکنه که مشتبه بیژن ضربه سر رو نجات میزنه. شوریابی با ضربه سر توپ رو میخواست به یا شماره 80 کومار برسونه که پور محمد توپ رو جمع میکنه. کوتاه کار میکنه مسعود پور محمد، ارسال رو انجام میده برای طالبی، خود سعید طالبی. نجات آزاد جعفرزاده با ضربه سر توپ یا شماره 8 حسین نظیری رسیده که سابقه بازی در تیم داماش رو هم داره. حسین نظیری یک دوی قشنگ رو انجام میدن. توپی که اون سمت به حیدری نرسید و پور محمد بود که توپ رو جمع کرد.
حسین خیری از داماش صاحب توپ ارسال رو میخواست انجام بده که توپ او به زاید تبار نرسید و پرتاب به سود بازیکن تیم آریو اسلام شهر اعلام شده. کوتاه کار میکنن با حسین میرزا حسین پور. نعمتی حیدری رو صاحب توپ کرده، خود حیدری، نظیری میانه های میدان، شوریابی رو صاحب توپ کردن، خود ایمان شوریابی به سمت چپ میبره. حالا ارسال بلند رو انجام میده و توپو یک تیکه به بیرون رفت. صحنه قشنگی رو هواداری تیم داماش دارن شکل میدن. در یک روز میان هفته خودشون رو به استادیوم رسوندن و تا این لحظه شاهد پیروزی تیمشون هستن. در دقیقه 71 بازی یکی از بازیکن تیم آریو اسلام شهر نقش زمین شده و ظاهرا نمیتونه به بازی ادامه بده و باید ببینیم آقای زرینچه تعویض پنجم خودش رو چگونه انجام میده. از فرصت استفاده کنیم و یه سری به نتایج همزمان بزنیم. خب خوش طلایی صاحبه با یه گل مثل شهر بابک رو از پیش رو برداشت و بعد از هفته ها تونستن پیروزی خوبی رو کسب کنن در مقابل مثل شهر بابک. داماش گیلان هم که تا دقیقه 72 بازی 1-0 پیش از آریو اسلام شهر. نمای زیبایی رو مشاهده میکنید که هوادارهای داماش دارن تیم خودشون رو تشویق میکنن. تا دقیقه 78 هم چادرمروی اردکان با یک گل از نفت و گاز گهساران پیش افتاده. مسعود پور محمد باید بازی رو از کنار دروازه تیم داماش به جریان در بیاره. بلند به زمین تیم آریو اسلام شهر، ضربه سر از شوریابی. این سمت پژمان نژاد 1-2 رو انجام میده با علیزاده و اعلام خطا میشه بر روی او. خطای سفت و سختی رو انجام داد مهدی یوسفی بر روی نژاد. پژمان نژادی که نقش زمین شد و امیدواریم که بتونه به بازی ادامه بده. مدافع ریز نقش و چپ پای داماشی ها بلند میشه و احساس درد شدیدی رو میکنه. پژمان نژاد به بیرون از زمین انتقال داده میشه تا بازی به جریان در بیاد. مجتبی بیژن ارسال بلند رو انجام میده. حسین نظیری ما یه عذرخواهی رو انجام بدیم به دلیل ضعف اینترنت. یه مقدار کیفیت تصاویر ما پایین اومد و یه موقعیت خوب میره که برای داماشقا شکل بگیره. حسین نظیری پاس بلند رو ارسال کرد که اونجا موفق‌تر خیری بود که توپ رو به بیرون زد و پرتاب به سوی بازیکن تیم آریو اسلام شهر شکل گرفته. پرتاب رو انجام میدن. آقای علی نظر محمدی ببینیم یکی از بازیکنان خودش رو فرا میکنه، میخواد تعویض دیگری رو
انجام بده علی نظر محمدی. اون گوشه زمین کرنر برای تیم آریو اسلام شهر به دست اومده. یه مقدار به جلو اومدن بازیکن تیم آریو در این دقایق باید ارسال رو انجام بدن. بلند به محوطه جریمه ضربه سر رو میزنن و دفع توپ انجام میشه. شوریابی برای نظیری، یه تکل قشنگ، دوباره نظیری ضربه رو میزن و باز هم مدافعین داماش بودن که خودشون رو مقابل توپ قرار دادن و پرتاب به سود داماشی هاست و سعید طالبی که از هواداران میخواد که اونا رو تشویق کنن. جانانه تکل رو زد آزاد جعفرزاده. 2 تعویض هم در تیم داماش میخواد انجام بشه. آقای نظر محمدی سپهر سیمانپور و پورغنبری رو میخواد به بازی بیاره. یک وینگر و یک مهاجم رو میخواد به زمین بیاره و صحبت‌های آقای نظر محمدی رو ما میشنویم. پرتاب به سود داماشی ها شکل گرفته. مجتبی بیژن اومده که پرتابوت رو انجام بده. خود بیژن بلند ضربه سر رو شوریابی زد. چند جلوتر باز هم پرتاب به سود داماشی هاست. نجات توپ رو به خرم الحسینی میرسونه. خود خرم الحسینی میرفت که طالبی رو صاحب توپ کنه. حسین خیری به زیر توپ میزنه. حسین میرزا حسینی پور او هم توپ رو بلند ارسال میکنه. ضربه سر رو سیامک علیزاده زده. زاید تبار باز هم اشتباه از او و باز هم دفع توپ توسط مدافعین تیم آریو اسلام شهر. حسین نظیری توپ رو از دست میده. موفق سیامک علیزاده رو دست او نجات حرکت کرده. حالا یه پاس قشنگ رو برای سعید طالبی میفرسته و یه پرتاب دیگه برای داماشی ها شکل گرفته. کم کم باید منتظر تعویضات تیم داماش هم باشیم. پورغنبری و سیمانپور میخوان به جای 2 بازیکن دیگر به زمین بیان و اگر اشتباه نکنیم خرم الحسینی میخواد از بازی خارج بشه و دیگر تعویض داماشی ها هم تا لحظات دیگر مشخص میشه. در شماره 70 رضا زاید تبار زننده گل داماشی ها در جای خودش رو به سپهر سیمانپور میده و خرم الحسینی هم از بازی داره خارج میشه و امید پورغنبری به جای او میخواد به بازی بیاد. تعویضای تقریبا هجومی رو انجام داد آقای نظر محمدی. یه مهاجم رو داره به بازی میاد و یه وینگر. سپهر سیمانپور جوان هم بعد از تقریبا 6-7 هفته فرصت این رو پیدا کرده که خودش رو ثابت کنه با آقای نظر محمدی. پرتاب رو انجام میدن. پژمان نجات توپ رو به پورغنبری میرسونه. خود پورغنبری سعید طالبی 1 و 2 رو انجام میده. پورغنبری صاحب توپ. اعلام آفساید میشه از خود امید پورغنبری. حسین میرزا حسینی پور بازی رو آغاز میکنه با عبدالصمد احمدی به سمت راست میاره. شهرام حمیدی سرپرست تیم داماش رو مشاهده کردید در تصویر. مرد خستگی ناپذیر تیم داماش. پژمان نجات یه دریبل رو میزنه. خود نجات دومی رو از پیش رو برمیداره. توپ رو از دست میده. حسین نظیری صاحب توپ شده. پا به توپ رو به جلو حرکت میکنه. یک اشتباه میرفت که شکل بگیره. سپهر سیمانپور
یه اثر کوچکی رو گذاشته اونجا، پرتاب به سود بازیکن تیم آریو شکل گرفته. خود سیمانپور همچنان گوشه درگیر با بازیکن تیم آریو اسلامشهر. پرتاب رو نعمتی انجام میده، نباید بزنن ارسال رو انجام بدن بازیکن تیم آریو. یه کورنر اونجا به دست اومده. خدمتون عرض کنم که تیم آریو اسلامشهر روی ضربات ایستگاهی حساب ویژه‌ای رو باز کرده و حالا ضربه کورنر رو کوتاه میزنن، ارسال رو انجام میدن. پور محمد میاد و توپ رو جمع میده و به این قائله خاتمه میده. مسعود پور محمد، سنگربان با تجربه داماشاکو، هم سابقه حضور در تیم نفت مسجد سلیمان و پارس جنوبی جمع رو در کارنامه خودش داره. اعلام اوت شده به سود تیم آریو اسلامشهر. حیدری صاحب توپ رو به عقب کار میکنه با حسین میرزا حسین پور. افرا ارسال بلند به سمت چپ. علی نظر محمدی رو میبینید که گوشه زمین با اضطراب فراوان با آقای میرترابی داره صحبتهایی رو انجام میده و آقای میرترابی هم میاد او رو در عمل توضیحات فنی کمک میکنه. محمد میرترابی، کمک اول آقای نظر محمدی. ضربه سر رو میزنه پورقنبری. علیرضا مصطفایی صاحب توپ، خود مصطفایی پاس رو به عقب با پورقنبری، با ضربه رو بزنه پورقنبری و توپی که با تیرک دروازه برخورد کرد و رای گل نشد. ضربه خوبی رو زد امید پورقنبری. بازی رو سریعا به جریان در میارن. حسین نظیری، حسین میرزا حسین پور توپ رو از دست میده. سعید طالبی تکل موفق از یار شماره 88 میاد و جبران میکنه اشتباه حسین میرزا حسین پور رو. میانه های میدان توپ رو به سمت چپ میبرن. داوود شاهوروقی ارسال رو انجام میده، موفق مدافعین تیم داماش. اشتباه از علیزاده. محمد غلامرضا، حیدری، خود حیدری در عرض کار میکنه. حسین میرزا حسین پور میره که شوت از راه دور رو امتحان کنه که تکل صحیح رو پورقنبری میزنه و اونجا پرتاب به سود بازیکن تیم آریو اسلامشهر شکل گرفته. حبیب افرا اومده که پرتاب بلند رو انجام بده. کوتاه کار میکنه با میرزا حسین پور، به سمت چپ میبرن رو به عقب. حالا ارسال انجام میشه، موفق مدافعین تیم داماش و آزاد جعفرزاده. محمد رستمی باز توپ از دست میره. یه موقعیت دیگه برای بازیکن تیم آریو اسلامشهر میره که شکل بگیره. حالا پرتاب به سود داماشی هاست و آزاد جعفرزاده‌ای که نذاشه ارسال انجام بشه اون گوشه زمین. دقیقه 84 بازی رو هم پشت سر گذاشتیم. تعویض دیگر هم در تیم داماش در حال انجام است. آرمین امساتی رو میبینیم که میخواد به بازی بیاد. هافک میانی داماش. باید ببینیم به جای کدام که از بازیکن تیم داماش وارد زمین میشه. آرمین امساتی عبدالصمد احمدی سنگربان تیم آریو اسلامشهر رو زمین افتاد و کادر پزشکی رفته که به وضعیت او رسیدگی کنه. آقای سید علی اصغر مومنی هم میبینیم که نزدیک رفت و خب خلاصه بلند میشه و میتونه به بازی ادامه بده. احمدی پرتاب رو
بازیکنان داماش باید انجام بدن. آزاد جعفرزاده، پرتاب بلند رو انجام میده، ضربه سر رو پورقنبری میزنه. سپر سیمانپور درگیر با میرزا حسین پور، رو به عقب با احمدی کار میکنن، به سمت راست میارن برای حیدری. خود حیدری توی اتفاق نادر برخورد میکنه با محمد میرترابی، کمک اول آقای نظر محمدی. دریبل قشنگ رو بازیکن داماش میزنن. حسین میرزا حسین پور صاحب توپ، حبیب افرا رو صاحب توپ کردن. سمت چپ توپ از دست میره و محمد رستمی میره که تدارک ضد حمله رو شکل بده. محمد رستمی به سمت راست میبره برای سپر سیمانپور. خود سیمانپور میتونست اعلام خطا کنه آقای مومنی و دستور ادامه بازی رو داده و اعلام اوت کرده به سود تیم آریو اسلام شهر. آقای مومنی قاضی میدان میاد و تذکر جدی رو به آقای میرترابی میده. اون صحنه‌ای که برخورد کرد با یکی از بازیکنان تیم آریو اسلام شهر، آقای میرترابی میگه که من کار خاصی رو انجام ندادم. یه کارت زرد رو دریافت میکنه محمد میرترابی، کمک آقای علی نظر محمدی. تعویض داماش هم باید کم کم انجام بشه. علیرضا مصطفی جای خودش رو به آرمین انبساطی داره میده. هشتاد و 7 دقیقه بازی رو ما پشت سر گذاشتیم. بازی که با تک گل داموشی ها در دقیقه 48 که توسط رضا زاهد تبار زده شد پیش هستن. پرتاوت رو انجام میدن. مجتبی بیژن توپ رو به امید پورقنبری رسونده. خود پورقنبری همچنان صاحب توپ به سمت چپ میاره برای طالبی داخل محوطه جریمه. باید ارسال رو انجام بده. حالا ارسال انجام میشه. اون سمت سیمانپور به دنبال توپ. خود سیمانپور و دفع توپی که توسط مدافعین تیم آریو انجام شد. ضربه سر رو مجتبی بیژن زد. عبدالصمد احمدی کوتاه کار میکنه با افرا، به زیر توپ میزنه. مجتبی بیژن با ضربه سر توپ رو به سیامکی علیزاده رسونده. رو به عقب با نجات به سمت چپ میارن. خود علیزاده یه پاس قشنگ رو برای پورقنبری ارسال میکنه. موفق مدافعین تیم آریو اسلام شهر و حسین پور موقعیت خطرناکی. شورابی نباید ارسال رو انجام بدن. انبساطی صاحب توپ. خود آرمین انبساطی یه پاس رو میرفت که بندازه برای پورقنبری که توپ او نمیرسه به او. این سمت سعید طالبی صاحب توپ. اعلام خطا میشه بر روی سعید طالبی، خطایی رو که حسین نظیری انجام داد. بازیکن با تجربه‌ای که سابقه بازی در تیم داماش رو هم داره حسین نظیری. یک تعویض دیگه هم در تیم آریو اسلام شهر داره انجام میشه. یا شماره 77 محمد غلامرضا از بازی خارج شد و شماره 2 اگر اشتباه نکنیم مهدی اسلامی رو به بازی میاره. مهدی اسلامی هم میره در نوک پیکان حمله تیم آریو اسلام شهر جای میگیره تا روی ارسال بلند بتونه مثمر ثمر واقع بشه. اسلامی با تجربه. مجتبی بیژن ارسال بلند رو انجام میده. پورقنبری، خود پورقنبری میتونه ضربه رو بزنه. سپر سیمانپور داخل محوطه جریمه و توپی که باز هم از دست میره. آرمین انبساطی به دنبال توپ. خود انبساطی توپ رو هر جور شده به حیدری میرسونه. بازیکن تیم آریو اسلام شهر. خود حیدری به میانه های میدان. سپر سیمانپور، محمد رستمی رو به عقب با آزاد جعفرزاده. خیری به زیر توپ میزنه.
حبیب افرا صاحب توپ یه کار خطرناک رو انجام داد افرا، ولی موفق بود و توپ رو به حسین میرزا حسین پور میرسونه. ارسال بلند رو انجام میدن محمد رستمی. وقت اضافه این بازی هم اعلام میشه، 6 دقیقه از همین لحظه اوقات تلف شده بازی، زمانهایی که برای داماشی‌ها داره به آرامی میگذره و به تندی برای تیم آریو اسلام شهر. حسین نظیری صاحب توپ به سمت چپ میبره، افرا ارسال بلند رو انجام میده، ضربه سر رو مدافعین تیم داماش زدن، موفق پژمان نژاد با دلیل ضد حمله رو شک بدن. امید پورغنبری صاحب توپ میشه، خود پورغنبری، و اعلام خطا میشه درست در میانه های بیدان بر روی او. دیگه حسین میرزا حسین پور چاره ای رو نداشت جز خطا بر روی امید پورغنبری. خود امید پورغنبری نقش زمین شد و احساس مصونیت میکنه و کادر پزشکی تیم داماش هم بالای سر او اومدن و آقای مومنی هم اونجا حضور داره. امید پورغنبری داره با آقای مومنی صحبت میکنه و یا دست خودش رو هم نشون میده، اعتقاد داشت که باید کارت زرد رو دریافت کنه. حسینی میرزا حسینی پور، مجتبی بیژن پشت توپ قرار گرفته، بیژن ارسال رو انجام میده به گوشه زمین برای استفاده طالبی که توپ به او نرسید و پرتاب به سود بازیکن تیم آریو اسلام شهر. حیدری پرتاب رو انجام میده، افرا حسین میرزا حسین پور دوباره حبیب افرا رو صاحب توپ کردن، بلند و یک تیکه به زمین تیم داماش. خیری بلند میشه و ضربه سر رو میزنه. انبساطی علیزاده یه پاس قشنگ برای سپر سیمانپور، خود سیمانپور با توپ رو برداره و به اون گوشه ببره. خود سیمانپور صاحب توپ میدانداری میکنه، سپر سیمانپور و توپ رو از دست میده و اونجا جعفرزاده به نزد توپ میره. رستمی، حیدری به سمت چپ میبرن، آزاد جعفرزاده رو از پیش رو بر میداره، ارسال رو انجام میده، خطرناکه. سعید طالبی میاد و توپ رو جمع میکنه. سعید طالبی حالا اعلام اوت شده اونجا، لحظات نفسگیری که برای داموشی داره با کندی سپری میشه. حالا ارسال رو انجام میدن، پور محمد باید جمع کنه توپ رو. پور محمد یه لحظه توپ از دستان او جدا شد و اونجا اعلام خطا کرد آقای مومنی. مسعود پور محمد سنگربان داموشی ها نقش زمین شد. 2 دقیقه از اوقات تلف شده این بازی باقی مونده. 4 دقیقه از 6 دقیقه رو ما پشت سر گذاشتیم. آقای نظر محمدی هم یه لحظه میاد و از کمک‌های خودش سوال رو دکتر شاد و دکتر میرزایی کادر پزشکی داماش به نزد او میرن و به وضعیت او رسیدگی کنن. آقای شهرام حمیدی رو هم مشاهده میکنید. علی نظر محمدی، محمد میرترابی که از بازیکن داماش میخواد که این 2 دقیقه آخر رو سفت و سخت کار کنن و بتونن داماشی ها این بازی رو با پیروزی به پایان بزنن. علی نظر محمدی رو میبینید با استرس فراوانی داره بازی رو دنبال میکنه و یک چشمش به اسکوربورد استادیوم و یک چشمش هم به بازی.
مسعود پور محمد بلند میشه و میتونه به بازی ادامه بده. خود پور محمد باید بازی رو آغاز کنه. بلند به زمین تیم آریو اسلام شهر، ضربه سر رو مدافعین آریو زدن. محمد رستمی به زیر توپ میزنه. سعید طالبی درگیر با حسین میرزا حسین پور. پژمان نژاد، اشتباه از حبیب افرا، توپی که اونجا به احمدی رسید. عبدالصمد احمدی کوتاه کار میکنه با افرا، حالا باید ارسال بلند رو انجام بده. بلند رو یک تیکه به زمین تیم داماش. ضربه سر از حسین خیری، حسین میرزا حسین پور. سیامک علیزاده، حیدری یه شوت رو میزن و باز هم توسط علیزاده دفع میشه. افرا میخواد ارسال بلند رو باز هم انجام بده، به سمت چپ میبره. نباید بذارن بازیکن تیم آریو ارسال رو انجام بدن. دفع توپ توسط خیری انجام میشه، بازم پشت محوطه جریمه. حالا یه شوت و مسعود پور محمدی که توپ رو جمع میکنه و یه نفس راحت رو بازیکنان تیم داماش میکشن. در دقیقه 96 بازی دیگه کم کم باید منتظر سوت پایان این بازی باشیم. مسعود پور محمد بازی رو آغاز میکنه. بلند به زمین تیم آریو اسلام شهر. افرا ارسال بلند به زمین تیم داماش. خیری به زیر توپ میزنه و این هم سوت پایان بازی با برتری 1-0 داماشی ها. خوشحالی کادر فنی داماشی ها که میان آقای نظر محمدی رو در آغوش میگیرن و داماشی ها به این پیروزی دست پیدا میکنن و 3 امتیاز شیرینی رو که به اندوخته های خودشون افزودن و یه مقدار به وضعیت خودشون در جدول سر سامان دادن. آقای نظر محمدی رو میبینید که هوادارا رو تشویق میکنه و از اونا تشکر میکنه. خب ما از شما خداحافظی میکنیم تا دیدار دیگر. شما رو به خدای بزرگ و منان میسپاریم. خب بچه ها تبریک. بازی دومی بود که توی این فصل بردیم، همزمان دومین برد خونگیمون هم بود. تبریک میگم به شمایی که تو این لایو بودید، بازی رو تماشا کردید و تمام کسایی که قرار در آینده این بازی رو در آرشیو تماشا کنن. درسته که برد اقتصادی بود، درسته که اون داماشی که می‌خواستیم نبود، ولی به هر حال بردیم دیگه. 3 امتیاز هیچ فرقی نداره. تونستیم 3 امتیاز رو به دست بیاریم. تشکر میکنم از این 889 نفری که اومدن توی لایو یوتیوب و بازی رو تماشا کردن و همچنین این 102 نفری که الان آنلاین هستن و دارن لایو رو میبینن. خلاصه گل کاشتیم دیگه. ممنونم ازت آرش جان. نه سجاد جان، قطع نمی کنیم تصویر رو. تا تصویر هست ما هم هستیم. میخوایم این حس خوب رو با هم شریک باشیم. ممنونم ازت سن جان. ممنون تمام دوستانی که کامنت های خوشگلشون رو برای ما میذارن. اگر خود همین ویدیوی لایو رو هم لایک کنید که خیلی خوب میشه. تصویر رو دیگه خودشون هم بردن. تصویر استادیوم رو قطع کردن. من نمیدونم چرا قطع کردن واقعا، یعنی اون لوگوشون بالا هست ولی تصویر نیست، تصویر قطع شده. حالا چرا این کارو کردن من نمیدونم، حالا مهمم نیست. من یه تعداد از کامنت های شما هم به زودی میخونم. حالا تا من تصویرم رو درست کنم، شما اگه دوست داشتید توی یوتیوب کامنت بذارید که کامنت های شما رو هم من بخونم. بالاخره تونستیم یه برد رو در کنار هم به دست بیاریم. حال کردیم دیگه خداییش. رضا زاهد تبار کار خودشو کرد.
ما رو به گل رسوند. ممنونم ازت فرباد جان. ما تلاش میکنیم که دوستانی که خارج هستن داخل هستن فرقی نمیکنه، تمام دوستان بتونن بازی رو ببینن. اگر هم دوست داشتید که به صورت دلاری و یورویی ما رو ساپورت کنید که میتونید برید توی hamibash.com/varish و از همون حمایت کنید. البته شوخی میکنم، ولی به هر حال اگر دوستانی مایل باشن که ما رو به صورت ریالی یا ارزی حمایت کنن میتونن از این لینکی که اینجا گذاشتیم استفاده کنن. آره دیگه بابا فرباد جان، $100 $200 که برای شما چیزی نیست، ولی برای ما هزینه چند ماهمون در میاد. اینجا بچه‌ای که اینجا هستن همه خوشحالن. پیش بینیمون البته درست نشد. ما پیش بینی کرده بودیم که 2-0 یا 2-1 میبریم، ولی خب یکی شد، یکی هم خوبه. به هر حال 3 امتیاز هیچ فرقی نمیکنه. ممنونم سجاد جون، ممنون از تمام شمایی که این بازی رو دیدید. اگر همین ویدیو رو در همین لحظه لایک کنید ممنون میشم. دوستانی هم که توی لایو هستن و سابسکرایب نکردن، اگر کانال رو سابسکرایب کنید خیلی خوب میشه. ما به زودی خلاصه بازی، کنفرانس خبری، گل، هر چی باشه تو همین یوتیوب میذاریم. توی صفحه اینستاگراممون هم که خب مثل همیشه داریم مطالب رو کار میکنیم. کامنت خاصی دیگه نداریم. توی اینستاگرام هم که این هفته دیگه نرفتیم به دلیل مشکلاتی که هر هفته بابت قطعی اینترنت و این داستانا توی اینستاگرام پیش میاد. البته حالا از شانسمون این هفته ما واقعا مشکلی هم نداشتیم، یعنی هر چی مشکلم بود از خود آنتن بود و امیدواریم که از هفته‌های آینده حالا بازی‌ها چه خانگی ان چه خارج از خونه هستن، صدا سیمای گیلان بتونیم بازی‌ها رو پخش کنم. واقعا نمیدونم صدا سیما چرا این کارو انجام نمیده. واقعا خیلی راحت با پخش کردن بازی و حالا تحلیل بازی و خیلی کارهای دیگه‌ای که برای اون بازی میتونن انجام بدن، عملاً میتونن 3-4 ساعت از برنامه‌هاشون رو پر کنن. چرا واقعا این کارو انجام نمیدن من نمیدونم. ما تو گیلان 4-5 تا تیم داریم، راحت این 4-5 تا تیم میتونن 15-20 ساعت حداقل از برنامه‌های صدا و سیما رو پر کنن. اینکه حالا چرا این کارو نمیکنن واقعا جای تعجب داره. ممنونم ازت پژمان جان. شما خودت هم اگر خواستی به صورت یورویی به ما کمک کنی که میتونی از لینک هامی باش ما استفاده کنیم. البته پژمان از دوستان قدیمی ماست و ما شوخی داریم. اینطور دیگه. خلاصه دم همگی شما گرم، دم شما گرم که اینجا بودید، بازی رو در کنار ما دیدید. بازی رو بردیم، اصلا دلم نمیاد لایو قطع کنم دیگه. بازی رو بردیم، دلم نمیاد لایو قطع کنم. بچه‌ها میتونن دارن کامنت میذارن اینجا. ممنونم ازت ادریس جان، ممنونم ازت پژمان جان. پژمان جان شماره حساب لازم نیست، از این لینک هامی باش ما میتونی استفاده کنی. hamibash.com/varish. اگر دوست داشتی میتونی به صورت ارزی یا ریالی دونیت کنی به وارش اسپورت که ما بتونیم با کیفیت بهترین لایوامون رو برگزار کنیم، یا حالا یه بخشیش رو هزینه همین استریم کردن کنیم، یه بخشیش رو تجهیزات بخریم. به هر حال خودت ایران بودی، شرایط ایران رو میدونی الان در چه وضعی هستن همه بچه‌ها. هر هزینه هم میشه فعلا داریم با هزینه شخصی این کار رو انجام میدیم. دم همگی گرم. یک بار دیگه تشکر میکنم ازتون. ما فقط هفته آینده بگم، ما هفته آینده باید بریم شیراز با تیم شهرراز یا شهرراز این تیم بازی کنیم. هر دو اسم رو بهش میگن، حالا دقیقش من در میارم که کدومش درسته، شهرراز یا شهررازه. و با این پیروزی که به دست آوردیم فعلا 1-2 رتبه بالا اومدیم. هنوز توی نقطه قرمز هستیم ولی کم کم میتونیم بالا بیایم. یعنی به هر حال وضعیتمون خیلی خراب نشد، یعنی با این برد این شانس رو داریم که خیلی راحت تر از این منطقه قرمز در بیایم. من به شخص معتقدم که البته این تیم آریو، حالا هواداراشون شاید اینجا باشن بهشون بر بخوره و ناراحت بشن، ولی من فکر میکنم آریو اگر به همین شکل بخواد پیش بره تیمیه که کاندیدای سقوط باشه. یعنی اینکه حالا ما بردیم الزاما به این معنی نیست که ما خودمون خیلی خوب بودیم. آریو هم تیم بدی بود، زیاد جالب بازی نکرد. اینو به نظرم اگر یه خورده باهوش باشیم نباید این برد رو صرفا بذاریم روی توانایی‌های خودمون، یه خورده هم باید
تیم حریف رو در نظر بگیریم که چه وضعیتی داشت. قربانت بشم پژمان جان. همین دیگه. امیدوارم که هفته آینده هم توی شیراز بتونیم این نوار بردمون رو حفظ کنیم و در بدترین حالت حداقل به 1 امتیاز برسیم و کم کم بتونیم خودمون رو توی جدول بالا بیاریم و بعدش هم که در نیم فصل دوم خیلی خوب عمل کنیم و برسیم به جایگاه‌های اول جدول. اگر دیگه کامنت خاصی نیست من از شما خداحافظی میکنم. پژمان جان اینستاگرامت رو نمیدونم دارم یا نه، ولی اگر به اینستاگرام وارش اسپورت پیام بدی من حتما اونجا پیام‌ها رو چک میکنم. نمیدونم با اکانت شخصیم تو رو دارم یا نه متاسفانه. یه پیام به وارش اسپورت اگر بدی ممنون میشم. دم همگی گرم. یک بار دیگه این برد رو بهتون تبریک میگم. در این حال که خوشحال هستیم جا داره یک دور دیگه یادی کنیم از کشته شدگان حادثه لنگرود. جاشون واقعا در میون ما خالیه. واقعا نمیدونیم اونجا توی کمپ چه شرایطی داشتن. شاید اگر امروز در کنار ما بودن شاید اونا میتونستن این بازی رو ببینن، شاید اونا میتونستن از این پیروزی لذت ببرن. حیف که امروز در کنار ما نیستن و خانواده هاشون هم طبیعتاً عزادار هستن و حوصله بازی و اینجور داستانا رو ندارن. یک طور دیگه ازتون تشکر میکنم و تا بازی بعد ازتون خداحافظی میکنم.